خب برای این که اگر ما بخوایم که اسکویل پلاس آرکل انستال بکنیم، این سافتویر در اختیارتان قرار میگیره. دو سافتویر مربوط به اسکویل پلاس میشه، یکی 32 بیت و دیگه 64 بیت. او کامپیوترهایی که 32 بیت اپراتینگ سیستم داره 32 بیت انستال کنه، اونایی که 64 بیت 64 بیت. این به شکل چی اومده؟ به شکل زیپ هست. شما به خاطر که این یعنی فایلش از بین نره، ویروس نزنه و کرش نشه، فایلش زیپ شده و شما این را انزیپ کنید. برای انزیپ کردن از او هر کدام شکل میخواستن انستال کنین بالاش دبل کلیک کنید. خب این مسیج کلوز کنین، یعنی اکسترکت تو بگین، یعنی در جایی که شما میخواین که او اکسترکت شوه اونو فولدر که اصل اکسترکت شده است، زیپ شده است، اکسترکت بگین. او مسیج میاد دمو آدرس اوکی بگین، اکسترکت میشه. ایره کلوز کنین، اون فولدر آمد اکسترکت شده. ایره کلیک کنین بالاش. یک فولدر دیگه داخل عزیز به نام دیسک وان، ایره بالاش کلیک کنین. یک سافتویر خیلی گفته ما شما سبک است، سنگین نیست، بالا کامپیوتر زیاد فشار نمیه و در هر کامپیوتر که باشه انستال میشه. تنها چیش است؟ اسکویل پلاس است. بیشتر نوشته کردیم اسکویل پلاس است، یعنی تنها ما شما اسکویلش کار میکنیم، نه صفحه‌ش که کد کار کنیم داش. ایره کلیک میکنین، دبل کلیک بالای سیتا. یس. و اینستالیشنش هم خیلی ساده است. اسکویل پلاس. بیشتر در تخت نوشته کردیم، نه اسکویل پلاس. خب اینه یک بار اکسترکت میشه، فایلش دوباره اکسترکت میشه که در حالت اینستالیشن قرار بگیره. اینه میایه اینجا آرکل دیتابیس اکسپرشن ادیشن. ما شما تنها چی را اینستال میکنیم؟ تنها اسکویل پلاس از این اینستال میکنیم که اسکویل اکسس کنیم. خود مکمل دیتابیس نمیکنیم اینستال، تنها اسکویلش اینستال میکنیم. اگر خود مکمل دیتابیس آرکل اینستال کنیم خیلی سنگین هست و او به درد ما شما مال نمیخوره. اون موضوعات را که باید یاد بگیریم دمی میشه، ضرورت نیست اونو مکمل دیتابیس اینستال کنیم. بیشتر دیدیم نه اون کار کردیم، گرافیک کل چیزاش میدیم. خود نکست کنیم، اکسپت د لایسنس بگوین نکست. خب میگه که در کدام درایو اینستال میشه و این درایو تان چقدر اسپیس خالی داره و این چقدر اسپیس کار داره و از جمع اسپیس خالی که در اونجا هست چقدر میگیره. اینی معلومات رو اینجا میتونم. اسپیس اویلیبل آن سی، اسپیس ریکوایر چقدر است، با کی بی نشان میده. کی اون تبدیل کنین به ام بی میشه 63 ام بی یا مقداری. اگر دیگه جای اینستال میکنین از اینجا براوز. اما خوب ایست که دیگه تغییر ندیم، هر جای خودش اینستال میکنه مستقیم میره درایو سی همونجا هست باشه. نکست کنیم. مسیج میایره هم یس بگوین، مشکل نیست، خودش یک فولدر میسازه. اینجا اینه من گفتم اینستالیشنش خیلی ساده است. تنها پسورد میخوای از من، پسورد میگه تایپ کنی، اما نگفت یوزرش چیست دیگه و دیگه و دیگه معلوماتایش نمید. نه مستقیم رفته گفته پسورد. در اسکویل پلاسی که ما شما اینستال میکنیم در اینجا یوزر از دو دانه یوزر است با دیفالت. چی هست؟ یکیش اس وای اس است و دیگهش سیستم. یعنی این مزید دو یوزر ما میتونیم چی شویم؟ اسکویل پلاس اکسس کنیم. یوزرش نیست سیستم. پسوردش میگه شما نوشته کنید. یوزرش کن معلومه است. پسوردش کامل میشه. اینمی چی هست؟ ادمین یوزر اسکویل پلاس، یوزر بنابرای سیستم هست. ادمینش است. خب ما چی کار میکنیم؟ فقط پسورد رو تایپ میکنیم. یوزرش خونه میفهم سیستم است و پسوردش هر چی که ما خواستیم نوشتهش میکنیم. میم پسورد چی میمونیم؟ 1 2 3 هر چی که خودتان خواستیم. ما شما ساده 1 2 3 میمونیم. نیکست. و بعد از اون اینستالیشن دیگه اینستال بگیم تا که اینستال شه. دیگه اینستال میشه و بعدا اکسسش میکنیم. خب یک مقدار وقت میگیره، 1 2 دقیقه 3 دقیقه تا که اینستالیشن از این تکمیل شه. یک بار دو بار میایه و تو میگذره تکمیل میشه، میایه و میگذره و تکمیل میشه تا که ویزارد از این یا اینستالیشن گاید از این تکمیل شه. ویزارد به معنی یک خودش اتومات دیگه کل کارا رو انجام میده. ویزارد به شکل جدیگری. خب یعنی 3 بار 4 بار هم که میایه تکمیل میشه تا که اینستالیشن تکمیل شه.
خب بعد از چند دقیقه تکمیل میشه، خود از او ویزرد است، یعنی اتومات اینستالیشن میکنه، دیگه چیزی از ما شما نمیخواد. در اخیر برای چی هست؟ بتن فینیش یعنی چی هست؟ کمپلیت شد اینستالیشن و بعد از اون ما میتونیم میره استفاده کنیم. میره فینیش بگین، تکمیل شد، صحیح اینستال شد. چطور ایره اکسس کنیم؟ در استارت مینو می 3 فیچر یا آپشن در اینجا پیدا شده مربوط به اینمی چیزی که ما شما اینستال کردیم است. استاپ د دیتابیس، استارت د دیتابیس، رن اسکویل کامند لاین. اینی میای صحیح؟ رن اسکویل کامند لاین. این را کلیک کنیم. این صفحه دیسپلی میشه. خب تا هنوز وصل نیست، فقط اونجا نوشته از اسکویل که ما به او وصل شیم. خب چی کار کنیم که وصل شیم؟ می نوشته میکنیم کانکت، انتر کنیم. خب اگر بخوایم به او وصل شویم، یوزر چیست؟ اون یوزر رو میفهمیم. نوشته کنیم یوزر سیستم. پسوردش چیست؟ 1 2 3 1 2 3 تایپ کنیم. نشان نمیده اونجا که بگه پسورد نشان میده، فقط شما اون چیزی که هست رو تایپ کنیم، انتر کنیم. باز بعد از اون میگه connected وصل شده. کامندی که ما یوزر را چک کنیم نشته میکنین شو یوزر، انتر میکنین میگه یوزر سیستم وصل شدیم دیگه، وصل است. و بعد از اون میتونیم که از چی از امی اسکویل استفاده بکنیم و تیبل ها و چه داره بسازیم. فهمیده شد نیم؟